از اینجا به بعد مسیر راکستار چطور قراره پیش بره؟ بزن بریم. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. به چنل خودتون خوش اومدید و امروز اومدم حالا در مورد این قضیه صحبت کنم، در مورد لیکرها و GTA 6 و این قضیه. حالا اولین ویدیو هم موضوعشو همین انتخاب کردم چون الان داغه و به عنوان اولین ویدیو امیدوارم که خوب بیو بخور. بریم سر اصل مطلب. GTA 6 قراره تو چه مسیری پیش بره؟ اول باید چند تا چیزو در نظر بگیریم. اینکه قراره که لیکر چی کار کنه و این قضیه ها. اولا اینکه لیکرها چندین نفرن، هکرها چندین نفر از این نظر که گروه‌های مختلف و تو اون گروه‌ها چندین نفر دوباره هستن، چون که یه لیک به این بزرگی نمیتونه همینطوری پخش بشه که بگیم مثلا یه نفر پشت کامپیوتر بوده و کل سیستم امنیتی راکستار رو ریخته به هم و تنهایی تونسته هم ورژن 2025 GTA 6 رو یه جورایی هک کنه و به دست بیاره. نمیدونم چطوری ولی کرده دیگه. و اینکه این همه لیک کنه، این یک. دو اینکه جواب راکستار به این قضیه چی بوده؟ خب هیچی. چند تا بیانیه داد که به نظرم بی ربط هم نبوده ولی خب تأثیری هم نداره روی این روند قضیه. شما باید برین طرف رو بگیری، مثلا به ایکس باکس بیانیه میدی، خب چیزی رو که حل نمیکنه قطعا. و اینکه لیکر چرا این کارو کرد؟ اول از اینکه باید بگم که به خاطر قیمت بازی بود. بازی حدوداً $100 و این $100 حالا 90% به خاطر این شاید این کارو کرده، شاید نمیدونم، ولی دلیل اصلیش این بوده که چرا داری دیسکا رو از یعنی به قول معروف داری حذف می‌کنی. یعنی بازی‌ها دیگه دیسک ندارن، یه کد واسه شما میفرستن و شما اون کدو میزنی و در اصل دیگه شما صاحب اصلی اون گیم نیستید. بعد 10 سال، چه می‌دونم 15 سال، شاید 3 سال 4 سال، مثلا به نظر من از یوبیسافت برمیاد که بعد از 3-4 سال بیاد بگه خب دیگه شما این بازی رو نباید بازی کنی، بازی بعدی رو برو بخر. مثلا تاریخ انقضا داره یه همچین چیزی که بعد از یه تایم دیگه شما نمیتونین بازی رو بازی کنی یا حذف میشه یا قفل میشه یا نمیدونم چه بلایی سرش میاد. و اینکه این قضیه ممکنه واسه EA و 2K هم پیش بیاد. چرا؟ خب اینا 2K اومده NBA رو داده $140، EA اومده ورژن جهانباز چه میدونم FC رو داده $140. حاجی GTA 6 به اون GTA 6 $100 و یارو اومده لیکش کرده، ناراضیه. حالا میخوای مردم از شما راضی باشن، والا نمیفهمم چرا EA و 2K این کارو میکنن. از این طرف 14 تا لیک پخش شده. حالا چه لیک های پخش شده؟ از استریت کلاب بگیر تا لب ساحل، تا رانندگی تو روز، تا رانندگی تو شب، تا عرضم به حضورت که دیگه همه چی شما، یعنی هر چیزی رو که در نظر بگیری تو مغزت باشه تا الان لیک شده. چیزایی که منتظرش بودی، نمیدونم تو هواپیما ویو شهر رو دیدن، یا حتی وسط چند تا میشه مثلا بوده طرف اومده یه ویدیو گذاشته ته ویدیو لیک خودش. یعنی در این حد اوضاع بده. 14 تا لیک خلاصه پخش شده و چقدر اوضاع میتونه بحرانی تر بشه واسه راکستار و تیک تو. یکی این که این اتفاق بیفته که میشنا پشت سر هم لیک بشه. خب این خیلی بد میشه دیگه. آجی فرض کن کل داستان یهو واسط لیک میشه، یهو واسط اسپویل میشه، یهو مثلا میاد وسط استوری GTA 6 یه ویدیو میگیره میذاره همینطوری. اون که نسخه اصلی که نه، ولی نسخه 2025 رو کامل داره، پس از دستش برمیاد همچین کاری. و تأخیرم که نخورد. فردا یه تریلر 30 دقیقه‌ای همچین چیزی به من گفتن که قراره بیاد و حالا باید ببینیم که تأخیر که نخورده و قطعی هستش دیگه، نتفلیکس قراره پخشش کنه. و از این طرف دو که به نظر من این دیگه خیلی اوضاع خیت میشه اگه این کارو بکنه لیکره، پایان بازی رو لو بده. ببین شما پایان بازی رو لو بدی چیکار کردی؟ اومدی واسه میلیاردها نفر که میخوان این بازی رو
به قول معروف واسه پایانش دارن بازی میکنن، می یهو لیک میکنی، اسپویل میکنی، بعد چی میشه؟ هیچی دیگه. اون میلیاردها آدم در اصل باید بیان واسه اینکه فقط علنا بازی رو تموم کرده باشن بازی کنن و دیگه مثلا برن دیگه تو شهر رو بچرخن و اینا. که 90% لذت جی تی ای به نظر من به یعنی که شما میشنا رو بری، داستان رو بری، مخصوصا جی تی ای 6 که اینقدر دنیاش بزرگتر شده و قطعا داستاناش هم بهتر شده. و 3 بحرانی ترین حالت اینه که نسخه 2025 بازی رو واسه پی سی ها حتی واسه 6 ساعت پخش کنن. تو اون 6 ساعت میلیاردها نفر آدم که توی کشورهای دیگه هستن، حالا اینترنتشون خیلی بهتره، میتونن توی 2-3 ساعت قضیه رو دانلود کنن واسه پی سی. یعنی من پی سی داشتم این کارو میکردم، چرا نکنم؟ چون حال میده دیگه. آجی فرض کن زودتر از اونایی که کنسول دارن و اینا رو پی سی بازی کنیم. حالا من نه پی سی دارم نه کنسول، رسما دارم علاقه هم ادامه میدم تو یوتیوب، ولی آره دیگه این سومی خیلی دیگه اوضاعش خیلی میشه. و قیمت بازی تو ایران دوستان 20 میلیون تومان. یعنی همین الان که دلار 200 تومنه، دلار 100 تومنه، قیمت جی تی آی رو بخوایم حساب کنیم میشه 20 تومن. یعنی 20 میلیون تومن ناقابل، حقوق حدوداً 4 ماه یه کارگر عادیه. 4 ماه فکر کنم زیاد گفتم، 2 ماه یه کارگر عادیه. در صورتی که تو بقیه کشور رو شما بری نگاه کنی، تو همین عربستان، دبی، کجاست، بری نگاه کنی میبینی که کلاً هزینه 2 ساعت کارشونه. مثلا 2 ساعت مثلا طرف کار کرده جی تی ای 6 خریده، یه 2 روز هم کار کرده مثلا پی اس 5 خرید. ولی ما خب اینطوری نیست دیگه. تازه الان قیمت اینه، 80 روز دیگه قراره بازی منتشر بشه. تو این 80 روز ممکنه که دلار حتی 250 تومن هم بزنه، چیزیه که بعید نیست. ما دیدیم، یعنی من میگم 250 تومن دیگه واسه هم عادی اگر که بشه 250 تومن، یعنی در این حد دیگه به نظر من غیر قابل پیش بینی شده قیمت دلار از نظر بالا رفتن، وگرنه که هیچ وقت پایین نیومده اونجوری که ما بخوایم. یکم اومده پایین، دوباره رفته بالا، دوباره اومده پایین. قطعا اینم واسه اینه که عادی سازی بشه، واسه چه میدونم دلار 180 تومن بعد مثلا میره رو 250 تومن، بعد میره رو 200 تومن، همینطوری میره بالا دیگه. خلاصه و خود بازی چطوره؟ خب اگر که برید لیکا رو نگاه کنید، نورپردازی ها عالی، ام پی سی ها خیلی واقعی، یعنی انگار مثلا داری واقعا یه آدم واقعی رو تو گیم میبینی و آدم دلش نمیاد اینا رو بکشه آجی. انگار واقعی ان، دیالوگا واقعیه، نمیدونم فلان بیسان بهمان. واسه کسایی که قاتل زنجیره‌ای تورن خیلی خوبه. یعنی طرف دیگه نیازی بره بیرون آدم بکشه، تو همون جی تی ای میتونه هیتمن بازی در بیاره. ولی خب اگر که خریدید بازی رو که زودتر بخرید. اگر که اونایی که تو پیش خریدن که برد کردن، چون موقع ارزون تر بود. و خلاصه دیگه همین دیگه. کل اخبارا رو سعی کردم بگم تا الان که چه اتفاقاتی افتاده، چه اتفاقاتی قراره بیفته، چه اتفاقاتی ممکنه بیفته. هیچ کدوم از حدسام 100% نیست، ولی خب احتماله دیگه، چون لیکراجی اینطوریه که اگر که راکستار اقدام کنه واسه گرفتن این لیکر و این لیکر زندان بیفته یا هر چیزی، هر اتفاقی واسش بیفته، جی تی ای 6 لیک میشه واسه پی سی. و اینطوری هم نیست که بگیرنش که خودش نمیتونه لیک کنه، نه، اون یه تایمر گذاشته، یه لینک که پخش میشه. اگر که رفرشش نکنین، هر روز میره رفرش میکنه که لیک نشه. واسه همین هم احتمالاً میترسه راکستار، یا اینکه انقدر نسخه اصلی بازی خوبه که میگه به درک بذارین چرت و پرتا لیک بشه. اون نسخه اصلی بازی انقدر خوبه که پخش میکنه مردم پشمشون میریزه. این دو حالت دیگه. ولی خب تا همینجا اگر که نگاه کردید ویدیو رو، واقعا لطف کردید. اگر هم که سطح کار پایینه معذرت میخوام، چون که تجهیزات کمه. یعنی من فقط دارم با یه موبایل این کار رو انجام میدم، نه پی سی، نه فلان، نه چیزی. ویدیوها رو میرم برمیدارم دیگه، خودم قطعا نمیسازم، چون که میگم بازم پی سی ندارم، کنسول ندارم، فلان نیست. و ویو هم این 2-3 روزه کلا رو صفر بوده. 2-3 تایی هم که میبینم خودم رفتم نگاه کردم ببینم ویو خورده یا نه. خلاصه که همین دیگه. اگر اخباری چیز خبر مهمی شد میام حتما بهتون میگم.
و لیکا رو حتما اگر ندیدید، اگر که دوست دارید ببینید، چون که لذت بخشه. قربان شما، خدا نگهدار.